ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان گرامی، در محفل پیشین ما خواندن داستان فریدون را آغاز کرده بودیم. فریدون چون بر تخت شهریاری نشست، ره ایزدی پویید و زمانه را از بدی بی اندوه ساخت و جشن مهرگان را بنیاد نهاد. فریدون در 50 سالگی روی 3 فرزند دید که هر 3 پسر بودند. چون این 3 پسر به سن بلوغ رسیدند، فریدون جندل را پیش شاه یمن فرستاد تا 3 دختر پوشیده روی خویش را به پسران فریدون به عروسی بدهد. پادشاه یمن از جندل درخواست کرد که آن 3 پسر را نزدیک او بیارند. فریدون رضایت داد و 3 پسر گرانمایه‌اش به یمن آمدند. شاه یمن 3 دختر خود را به دیدار 3 پسر فریدون آورد و پرسید که کدام از آنها کهتر، میانگین و مهتر است. پسران فریدون زود این پرسش را پاسخ دادند و شاه یمن پس از افسونگری ها آزمودن بر پسران فریدون 3 دختر خورشید روی خویش را با آنان ازدواج کرد و گفت: بدانید که این 3 جهان بین من، سپردم بدیشان به آیین من. و بار عروسان را ببست و به درگاه فریدون گسیل کرد و پسران فریدون با 3 ماه روی به سوی فریدون نهادند روی، جوانان بیدار دل راه جوی. همکنون دوام داستان را بشنوید. قسمتی آزمودن فریدون پسران خود را در آواز گلنسا زمانی به سمع شما می‌رسد. چو از بازگردیدن این 3 شاه شد آگه فریدون بیامد به راه. ز دلشان همی خواست کآگه شود، ز بدها گمانیش کوته شود. بیامد به سان یکی اژدها، کزو شیر گفتی نیاید رها. خروشان و جوشان به جوش اندرون، همی از دهانش آتش آمد برون. چو هر 3 پسر را به نزدیک دید، به گرد اندرون کوه تاریک دید. برانگیخت گرد و برآورد جوش، جهان گشت ز آواز او پرخروش.
بیامد دمان سوی مهتر پسر، که او بود پرمایه و تاجور. پسر گفت با اژدها روی جنگ، نبیند خرد یافته مرد هنگ. سبک پشت بنمود و بگریخت زوی، پدر زی برادرش بنهاد روی. میان برادر چو او را بدید، کمان را به زه کرد و اندر کشید. چنین گفت اگر کارزار است کار، چه نر اژدها و چه جنگی سوار. بگفتین و بنهاد رخ در گریز، اگر چند بودش دل پرستیز. چو کهتر پسر نزد ایشان رسید، خروشید کان اژدها را بدید. سبک تیغ را برکشید از نیام، عنان را گران کرد و برگفت نام. بدو گفت که از پیش ما باز شو، نهنگی تو بر راه شیران مرو. گرت نام شاه آفریدون به گوش، رسیده است با ما بدینسان مکوش. که فرزند اوییم هر سه پسر، همه گرزداران پرخاش خر. گر از راه بی راه یک سو شوی، وگرنه نهم تفسر بدخوی. فریدون فرخ چه بشنید و دید، هنرها بدانست و شد ناپدید. برفت و بیامد پدروار پیش، چنان چون سزا بود به آیین خیش. ابا کوس و با ژنده پیلان مست، همان گرزه گاو پیکر به دست. بزرگان لشکر پس پشت اوی، جهان آمده پاک در مشت اوی. چو دیدند پرمایگان روی شاه، پیاده دوان برگرفتند راه. برفتند و بر خاک دادند بوس، فرو مانده بر جای پیلان و کوس. پدر دست بگرفت و بنواختشان، بر اندازه بر پایگه ساختشان. چو آمد به کاخ گرانمایه باز، به پیش جهان داور آمد براز. بسی آفرین کرد بر کردگار، کزو دید نیک و بد روزگار. وزان پس سه فرزند خود را بخواند، به تخت گرانمایگی برنشاند. چنین گفت کان اژدهای دژم، کجا خواست گیتی بسوزد بدم. پدر بود که جست از شما مردمی، چو بشناخت برگشت با خرمی. کنون نامتان ساختستیم نغز، چنان چون بباید سزاوار مغز. تویی مهتر و سلم نام تو باد، به گیتی پراکنده کام تو باد. که جستی سلامت ز کام نهنگ، به گاه گریزش نکردی درنگ. دلاور که نندیشد از پیل و شیر، تو دیوانه خوانش مخوانش دلیر. میانه که از آغاز تیزی نمود، ز آتش مرو را دلیری فزود. ورا تور خوانیم و شیر دلیر، کجا ژنده پیلش نیارد به زیر. هنر خود دلیریست بر جایگاه، که بد دل نباشد سزاوارگاه. دیگر کهتر آن مرد با هنگ و جنگ، که هم با شتاب است و هم با درنگ. ز خاک و ز آتش میانه گزید، چنان که از ره هوشیاران سزید. دلیر و جوان و هوشیوار بود، به گیتی جز او را نشاید ستود. کنون ایرج اندر خور نام اوی، همه مهتری باد فرجام اوی. بدان کو به آغاز شیری نمود، به گاه درشتی دلیری نمود. دلیر و خردمند و با رای بود، به هر جایگه پای بر جای بود. به نام پریچهرگان عرب، کنون برگشاییم به شادی دو لب. زن سلم را کرد نام آرزوی، زن تور را نام آزاده خوی. زن ایرج پاک خو را سهی، کجا بود سهیلش به خوبی رهی. پس از اختر گردگردان سپهر، که اخترشناسان نمودند چهر. نوشته بیاورد و بنهاد پیش، بدید اختر نامداران خیش.
به سلمندرون جست زختر نشان، نبودش مگر مشتری با کمان. دگر طالع تور فرخنده شیر، خداوند خورشید سعد و دلیر. چو کرد اختر فرخ ایرج نگاه، کشف دید طالع خداوند ما. از اختر بدین سان نشانی نمود، که آشوبش و جنگ بایست بود. شد اندوهگین شاه چون آن بدید، یکی باد سرد از جگر برکشید. به ایرج برآشفته دیدش سپهر، نبود سازگاریش با او به مهر. به اندیشه پور روشن روان، نبود جز به اندیشه بدگمان. بخش کردن فریدون جهان را بر پسران. نهفته چو بیرون کشید از نهان، بسی بخش کرد آفریدون جهان. یکی روم و خاور دیگر ترک و چین، سوم دشت گردان و ایران زمین. نخستین به سلم اندرون بنگرید، همه روم و خاور مرو را گزید. بفرمود تا لشکری برکشید، گرازان سوی خاور اندر کشید. به تختی کیان اندر آورد پای، همه خواندندیش خاور خدای. دیگر تور را داد توران زمین، ورا کرد سالار ترکان و چین. یکی لشکری نامزد کرد شاه، کشید آنگه تور لشکر برا. بیامد به تختی مهی برنشست، کمر بر میان بست و بگشاد دست. بزرگان بدو گوهر افشاندند، جهان پاک توران شهش خواندند. وزان پس چو نوبت به ایرج رسید، مرو را پدر شهر ایران گزید. هم ایران و هم دشتی نیزاوران، همان تخت شاهی و تاجی سران. بدو داد کو را سزا دیدگاه، همان تیغ و مهر و نگین و کلاه. سران را که بود هوش و فرهنگ و رای، مرو را چه خواندند ایران خدای. نشستند هر سه به آرام و شاد، چنان مرزبانان فرخ نژاد. رشک بردن سلب بر ایرج.
کنون باز گردم به کردار سلب، که چون ریخت زیرج همه خونی گرم. برآمد بر این روزگار دراز، زمانه به دل بر همه داشت راز. فریدون فرزانه شد سال خورد، به باغ بهار اندر آورد گرد. بر این گونه گردد سراسر سخن، شود سست نیرو چو گردد کهن. چو آمد به کار اندرون تیرگی، گرفتند پرمایگان خیرگی. بجنبید مر سلم را دل ز جای، دیگر گونه تر شد به آیین و رای. دلش گشته غرقه به آز اندرون، به اندیشه بنشست با رهنمون. نبودش پسندیده بخشی پدر، که دادش به کهتر پسر تخت زر. به دل پر ز کین شد به رخ پر ز چین، فریسته فرستاد ز شاه چین. بگفت آنچه اندر دل اندیشه بود، هیون بر آن سو برافکنده زود. فرستاد نزد برادر پیام، که جاوید ز خرم و شادکام. بدانه شهنشاه ترکان و چین، گسسته دلی روشن از به گزین. ز گیتی زیان کرده ما را پسند، منیش پست و بالا چو سروی بلند. به بیدار دل بنگر این داستان، که از این گونه نشنیدی از باستان. 3 فرزند بودیم زیبای تخت، یکی کهتر از ما مه آمد به بخت. اگر مهترم من به سال و خرد، زمانه به مهر من اندر خورد. گذشته ز من تاج و تخت و کلاه، نزیبد مگر بر توی ای پادشاه. سزد گر بمانیم هر دو دژم، که از انسان پدر کرد بر ما ستم. چو ایران و دشت الان و یمن، به ایرج دهد روم و خاور به من. سپارد تو را دشت ترکان و چین، که از ما سپهدار ایران زمین. بدین بخشش اندر مرا پای نیست، به مغز پدرت اندرون رای نیست. هیون فرستاده بگذارد پای، بیامد به نزدیک توران خدای. به خوبی شنیده همه یاد کرد، سری توری بیمغز پرباد کرد. چو این راز بشنید توری دلیر، برآشفت ناگاه چون تند شیر. چنین داد پاسخ که با شهریار، بگوی این سخن همچنین یاد آر. که ما را به گاه جوانی پدر، از این گونه بفریفت ای دادگر. درخت استین خود نشانده به دست، کجا باری او خون و برگش کبست. تو را با من اکنون بر این گفتگوی، بباید بروی اندر آورد روی. زدن رای هوشیار و کردن سپاه، هیون برافکند نزدیک شاه. زبان آور چربگو از مهان، فرستاد نزدیک شاه جهان. بدو گفت که از من بگو این پیام، که ای شاهی بینادل و نیک نام. به جای فزونی و جای فریب، نباید که یابد دلاور شکیب. نشاید درنگ اندر این کار هیچ، که خام آید آسایش اندر بسیج. فرستاده چون پاسخ آورد باز، برهنه شدان روی پوشیده راز. برفتان برادر زیروم این زیچین، به زهر اندر آمیخته انگبین. رسیدند پس یک به دیگر فراز، سخن راندند آشکارا و راز.
پیغام سلم و تور به نزدیکی فریدون. گزیدند پس موبدی تیزویر، سخنگوی و بینادل و یادگیر. ز بیگانه پردخته کردند جای، سگالیش گرفتند هر گونه رای. سخن سلم پیوند کرد از نخوست، ز شرمی پدر دیدگان را بشوست. فرستاده را گفت ره در نورد، نباید که یابد تو را باد و گرد. برو زود نزدی فریدون چو باد، به جز راه رفتند کاری مباد. چو آیی به کاخی فریدون فرود، نخستین ز هر دو پسر ده درود. و دیگر بگویش که ترسی خدای، بباید که باشد به هر دو سرای. جوان را بود روزی پیری امید، نگردد سیه موی گشته سپید. چی سازی درنگ اندر این جای تنگ، شود تنگ بر تو سرایی درنگ. جهان مر تو را داد یزدان پاک، ز تابنده خورشید تا تیره خاک. همه بارزو خواستی رسم و راه، نکردی به فرمان یزدان نگاه. نکردی جز از کژی و کاستی، نجستی به بخش اندرون راستی. سه فرزند بودت خردمند و گرد، بزرگ آمده نیز پیدا ز خورد. ندیدی هنر با یکی بیشتر، کجا دیگری زو فرو برد سر. یکی را دمی اژدها ساختی، یکی را به ابر اندر افراختی. یکی تاج بر سر به بالینی تو، بدو شاد گشته جهان بینی تو. نه ما زو به مام و پدر کمتریم، که بر تخت شاهی نه اندر خوریم. ایا دادگر شهریاری زمین، بر این داد هرگز مباد آفرین. اگر تاج از آن تارکی بی بها، شود دور و یابد جهان زو رها. سپاری بدو گوشه از جهان، نشیند چو ما خسته اندر نهان. وگرنه سواران ترکان و چین، هم از روم گردان جوینده کین. فراز آورم لشکری گورزدار، از ایران و ایرج برآرم دمار. چو بشنید موبد پیامی درشت، زمین را ببوسید و بنمود پشت. بران سان به زین اندر آورد پای، که از باد آتش بجنبد ز جای. به درگاه شاه آفریدون رسید، برآورده از دور ایوان بدید. به ابر اندر آورده بالای اوی، زمین کوه تا کوه پهنای اوی. نشسته به در بر گرانمایگان، به پرده درون جای آزادگان. به یک دست بربسته شیر و پلنگ، به دستی دیگر ژنده پیلانی جنگ. ز چندان گرانمایه گردی دلیر، خروشی برآمد چو آوای شیر. سپهریست پینداشت ایوان به جای، پری لشکر گردش اندر به پای. برفتند بیدار کارآگهان، بگفتند با شهریاری جهان. که آمد فرستاده نزد شاه، یکی پرمنیش مردی با دستگاه. بفرمود تا پرده برداشتند، ز اسپش به درگاه بگذاشتند. چو چشمش بر روی فریدون رسید، همه دیده و دل پر از شاه دید. به بالای سرو و چو خورشید روی،
چو کافور موی و چو گل سرخ روی. دو لب پر ز خنده دو رخ پر ز شرم، کیانی زبان پر ز گفتاری نرم. فرستاده چون دید سجده نمود، زمین را سراسر به بوسه بسود. نشاندش همانگه فریدون ز پای، سزاوار دادش یکی خوب جای. بپرسیدش از دو کرامی نخوست، که هستند شادان دل و تندرست. دیگر گفت کاین دشت و راهی دراز، شدی رنجه اندر نشیب و فراز. فرستاده گفت ای گرانمایه شاه، مبیناد بی تو یکی پیشگاه. ز هر کس که پرسی به کامی تو اند، همه پاک زنده به نامی تو اند. منم بنده شاه را ناسزا، چنین بر تن خویش ناپارسا. پیامی درشت آوریده به شاه، فرستنده پرخشم من بیگناه. بگویم چو فرمایدم شهریار، پیامی جوانان ناهوشیار. بفرمود شه تا زبان برگشاد، سخنها همه سر به سر کرد یاد. پاسخ دادن فریدون پسر فریدون بدو پهن بگشاد گوش، چو بشنید مغزش برآمد به جوش. فرستاده را گفت که هوشیار، نبایست پوزش را خود بکار. که من چشم خود همچنین داشتم، همین بر دل خویش بگماشتم. بگویان دو ناپاک بیهوده را، دو آهرمن مغز پالوده را. انوشه که کردید گوهر پدید، درود از شما خود بدین سان سزید. ز پندی من ار مغزتان شد تهی، همان از خردتان نمود آگهی. ندارید ترس و نه شرم از خدای، شما را همانا جز این نیست رای. مرا پیشتر قیرگون بود موی، چو سروی سهی قد و چون ماه روی. سپهری که پشتی مرا کرد کوز، نشد پست گردان بجای است نوز. شما را خماند همان روزگار، نماند خماننده هم پایدار. بدان برترین نام یزدان پاک، برخشنده خورشید آرنده خاک. به تخت و کلاه و به ناهید و ماه، که من بد نکردم شما را نگاه. یکی انجمن کردم از بخردان، ستاره شناسان و هم موبدان. بسی روزگاران شدست اندرین، که کردیم بر داد بخش زمین. همه راستی خواستم زین سخن، ز کژی نه سر بود مرین را نبون. همه ترس یزدان بودن در نهان، همه راستی خواستم در جهان. چو آباد دادند گیتی به من، نجستم پراگندنی انجمن. مگر همچنان گفتم آباد تخت،
سپارم به سه دیده نیک بخت. شما را کنون گر دل از رای من به کژی و تاری کشی دهر من، ببینید تا کردگاری بلند چنین از شما کرد خواهد پسند. یکی داستان گویم ار بشنوید، همان برک کارید خود بدروید. چنین گفت با ما سخن رهنمای، جز این است جاوید ما را سرای. به تختی خرد برنشست تازتان، چرا شد چنین دیو انبازتان؟ بترسم که در چنگ این اژدها، روان یابد از کالبدتان رها. مرا خود ز گیتی رهی رفتن است، نه هنگام تیزی و آشفتن است. ولیکن چنین گوید آن سالخورد، که بودش سه فرزند آزاد مرد. که چون آز گردد ز دلها تهی، همان خاک و هم گنجی شاهنشهی. کسی کو برادر فروشد به خاک، سزد گر نخوانندش از آب پاک. جهان چون شما دید و بیند بسی، نخواهد شدن رام با هر کسی. کنون هرچی دانید کس کردگار، بود رستگاری به روزی شمار. بجویید آن توشه ره کنید، بکوشید تا رنج کوته کنید. فرستاده بشنید گفتار اوی، زمین را ببوسید و برگاشت روی. ز پیش فریدون چنان بازگشت، تو گفتی که با باد انباز گشت. فرستاده سلم چون گشت باز، شهنشاه بنشست و بگشاد راز. گرامی جهانجوی را پیش خواند، همه بودنی پیش او باز راند. ورا گفت کان دو پسر جنگجوی، ز خاور سوی ما نهادند روی. از اختر چنین هستشان بهر خود، که باشند شادان به کردار بد. دیگرشان ز دو کشور آبشخور است، که آن بوم ها را درشتی برست. برادر چندان برادر بود، کجا مرد را بر سر افسر بود. چو پژمرده شد روی رنگین تو، نگردد کسی گرد بالین تو. تو گر پیش شمشیر مهر آوری، سرت گردد آزرده از داوری. دو فرزند من از دو گوشه جهان، بر این سان کشادند بر من نهان. گرت سر بکار است بپسیج کار، در گنج بگشای و بربند بار. تو گر چاشت را دست یازی بجام، وگر نخورند ای پسر بر تو شام. نباید ز گیتی تو را یار جست، به آزاری و راستی کاری توست. نگه کرد پس ایرجی پرهنر، بران مهربان شاه فرخ پدر. چنین داد پاسخ که ای شهریار، نگه کن بدین گردشی روزگار. که چون باد بر ما همه بگذرد، خردمند مردم چرا غم خورد. همه پژمراند رخی ارغوان، کند تیره دیداری روشن روان. به آغاز گنج است و فرجام رنج، پس از رنج رفتن ز جای سپنج. چو بستر ز خاک است و بالین ز خیشت، درختی چرا باید امروز کیشت. که هر چند روز از برش بگذرد، بنش خون خورد کینه بار آورد. خداوند شمشیر و گاه و نگین، چو ما دید بسیار و بیند زمین. از آن تاج بر شهریاران پیش، ندیدند کین اندر آیین خویش. چو دستور باشد مرا شهریار، همان نگذرانم به بد روزگار. نباید مرا تخت و تاج و کلاه، شوم پیش ایشان دوان به سپاه. بگویم که ای نامداران من، چنان چون گرامی تن و جان من. مگیرید خشم و مدارید کین، نه زیباست کین
از خداوند دین. به گیتی چی داره چندین امید، نگر تا چی بد کرد با جمشید. به فرجام هم شد ز گیتی بدر، نماندو همان تاج و تخت و کمر. مرا با شما هم به فرجام کار، بباید چشیدن همان روزگار. دلی که نورشان بدی ناورم، سزاوارتر آن که کی ناورم. بدو گفت شاه ای خردمند پور، برادر همه رزم جوید تو سور. مرا این سخن یاد باید گرفت، ز مه روشنایی نباشد شگفت. ز تو پرهنر پاسخ دین سزید، دلت مهر و پیوند ایشان گزید. ولیکن چو جان و سری بی بها، نهد بخردن در دمی اژدها. چی پیش آیدش جز گزاینده زهر، که از آفرینش چنین است بهر. تو را ای پسر گر چنین است رای، برآرای کار و بپرداز جای. پرستنده چند از میان سپاه، بفرمای کایند با تو براه. ز دردی دل اکنون یک نامه من، نویسم فرستم بدان انجمن. مگر باز بینم تو را تندرست، که روشن روانم به دیدار توست. رفتن ایرج نزد برادران. یکی نامه بنوشت شاه زمین، به خاور خدای و به سالار چین. سر این نامه کرد آفرین خدای، کجا هست و باشد همیشه بجای. چنین گفت که نامه پندمند، به نزد دو خورشید گشته بلند. دو سنگی دو جنگی دو شاه زمین، یکی شاه خاور یکی شاه چین. از آن کس که هر گونه دید و جهان، شده آشکارا بروبر نهان. گراینده تیغ و گرز گران، فروزنده نامدار افسران. نماینده شب به روز سپید، کشاینده گنجی بیم و امید. همه رنج ها گشته آسان بروی، بدو روشنی اندر آورده روی. نخواهم همه خویشتن را کلاه، نه آگنده گنج و نه تخت و نه گاه. سی فرزند را خواهم آرام و ناز، از آن پس که بردیم رنجی دراز. برادر کزو بود دلتان به درد، اگرچه نزد بر کسی باد سرد. دوان آمد از بحر آزارتان، همان آرزومندی دیدارتان. بیفکند شاهی شما را گزید، چنان کز رهی نامداران سزید. ز تخت اندر آمد بزین برنشست، بدین سان میان بندگی را ببست. بدان کو به سال از شما کهتر است، به مهر و نوازیدن اندر خور است. گرامش دارید و نوشه خورید، چو پرورده ام تن روان پرورید. چو از بودنش بگذرد روز چند، فرستید نزد منش ارجمند. نهادند برنامه بر مهر شاه، از ایوانش ایرج گزین کرد راه. بشد باطن چند بر ناو پیر،
چنان چون بود راه را ناگزیر. چو تنگ اندر آمد به نزدیکشان، نبود آگه از راه تاریکشان. پذیره شدندش به آیین خویش، سپه سر به سر باز بردند پیش. چو دیدند روی برادر به مهر، یکی تازه تر برگشادند چهر. دو پرخاشجو با یکی نیک خوی، گرفتند پرسش نه بر آرزوی. دو دل پر ز کینه یکی دل بجای، برفتند هر سه به پرده سرای. به ایرج نگه کرد یک سر سپاه، که او بود سزاوار تخت و کلاه. بی آرامشان شد دل از مهر اوی، دل از مهر و دیده پر از چهر اوی. سپاه پراکنده شد جفت جفت، همان نام ایرج بودن در نهفت. که اینت سزاوار شاهنشهی، جز این را مبادا کلاه مهی. و لشکر نگه کرد سلم از کران، سرش گشت زانکار لشکر گران. به خرگه در آمد دلی پر ز کین، جگر پر ز خون ابروان پر ز چین. سرا پرده پرداخت از انجمن، خود و تور بنشست با رایزن. سخن شد پژوهیده از هر دری، ز شاهی و تاج و ز هر کشوری. به تور از میان سخن سلم گفت، که یک یک سپاه از چه گشتند جفت. به هنگامه بازگشتن ز راه، همانا نکردی به لشکر نگاه. که چندان کجا راه بگذاشتند، یکی چشم ز ایرج نبرداشتند. سپاه دو شاه از پذیرش شدن، دیگر بود و دیگر ز باز آمدن. از ایرج دل من همی تیره بود، بر اندیشه اندیشه ها برفزود. سپاه دو کشور چو کردم نگاه، از این پس جز او را نخواهند شاه. اگر بیخی او نگسلانی ز جای، ز تختی بلند افتی زیر پای. بر این گونه از جای برخاستند، همه شب همه چاره آراستند. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی